با ابتکار ریاست اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان در نزد انستیتوت بوتانیکا، فیزیولوژیا و ژنتیکای رستنی آزمایشگاه بیوتکنولوژی با دستگاه و تجهیزات معاصر مجهز کرده شد. با آزمایشگاه مذکور دستگاه‌های معاصر وارد کرده شده است که برای سری وقت آشکار نمودن بیماری‌های خطرناک زوانوزی که منبع طبیعی نگهدارنده و پهن کننده آنها حیوانات میباشد مساعدت میکند. همکارانمان از جریان افتتاحی آزمایشگاه زمانوی گزارش می‌دهند. تأمین امنیت آذوقه‌واری از جمله هدف‌های افضلیت‌دار استراتژی دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان محسوب می‌شود. مخصوصاً مسئله بلند داشتن سرعت افزایش استحصال محصولات با صفت کشاورزی با وجود آوردن نمونه‌های نوی زراعت کشاورزی با تاثیر تغییرآبی اقلیم و اینچنین زیاد نمودن آنها یکی از وظیفه‌های اساسی عالمان ساحه بیولوژیا و کشاورزی در جمهوری تاجیکستان به شمار می‌رود. بنابراین با وجود آوردن نوع‌های استوار و سرحاصل زراعت‌های کشاورزی در اساس استفاده بر اصولهای بیوتکنولوژی حجیروی و مهندسی گنی برای تطبیق در استحصالات روانه کرده شده است. با در نظر داشت ضرورت رشد علم‌های طبیعی و ریاضی از جانب پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان سالهای 2020-2040 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف اعلام گردید که این از توجه خاصه ظاهر نمودن حکومت جمهوری تاجیکستان به تأمین رشد و انکشاف استواری کشور گواهی می‌دهد. با ابتکار ریاست اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان در انستیتوت بوتانیکا، فیزیولوژیا و ژنتیکای رستنی آزمایشگاه بیوتکنولوژی مجهز با اسباب و تجهیزات معاصر تجدید و نوسازی کرده شد. باید قید نمود که آزمایشگاه بیش از 25 دستگاه و لوازمات گوناگون معاصر آزمایشی برای گذرانیدن کارهای بیوتکنولوژی نصب کرده شده و زیاده 25 реактив و ماده‌های شیمیایی ضروری تامین می‌باشد. یکی از تجهیزات ضروری автоклав میباشد که برای تمیز کردن نیچه شیشه ها و دیگر ظرفهای آزمایشی اینچنین برای تمیز نمودن محلول محیط غذایی منصوبیت داشته است. مقصد تجهیز رانیدن لابراتوری از چی عبارت است؟ پیش از همه حاضر در دنیا دو رویه بیولوژی خیلی ترقی کرده است. یکی از پروتئومیکا، یعنی مقدار سفیده ها، سینتز سفیده، کارهای سفیده و فونکسی سفیده ها در شرایط های گوناگون طبیعت. دوم رویه گنومیکا، آموزش فونکسی های کسلات های نوکلئینات پیش از همه DNK در شرایط های گوناگون طبیعت. هر دو همین مولکولا، این مولکول کلون مولکول حساب می شود، نسبت و شرایط های دیگر شوی شرایط طبیعت خیلی فونکسی کلون را بازی میکنه. اگر در همین رستنی یا در آن رستنی گن هایی که به همین شرایط ناموسوی طبیعت مطابق دارند و زندگی کرده میتوانند، اگر ندارند و آهسته آهسته محو میشوند. در دو مسئله ما کار کرده استادیم، اما برای کار کردن به اسباب‌های حاضر زمان هیچ ناممکن است. در دوام فعالیت آزمایشگاه بیولوژی مولکولوی و بیوتکنولوژی رستنی‌ها، همکاری‌های علمی تحقیقاتی و عملی با یک قطار مؤسسه‌های دولتی بین المللی و تشکیلات و کارخانه‌های خصوصی به راه مانده شده. در این زمینه تجهیزات نو به دست آورده شده بود. با استفاده نتیجه کارهای علمی تحقیقاتی اوید به بیوتکنولوژی حجیروی در دوام سالهای صاحب استقلالی نوعهای سرحاصل از ویروس‌ها و کسلی‌ها آزاد کارتوشکا به استحصالات پیشنهاد کرده شدند. نوعهای فیض‌آباد، تاجیکستان، دوستی، AI1 و رش که اینها اولین نوعهای وطنی کارتوشکا بوده در استحصالات وسیع تطبیق کرده شده است. آنها از روی خصوصیت‌های مطابق شوی به شرایط پرورش از بسیار نوعهای خارجی افضلیت داشته با حاصلناکی بلند و با قابلیت استوارناکی به شرایط نامساعد اگرو اقلیمی منطقه پرورش فرق می‌نمایند. من به نزدیکی همین دو سی لابراتوری ما رو از نو تعمیر کردن، تعمیری حاضر زمان و ما منخیل اسباب‌های حاضر زمان خریده دادن که ما همین مسئله رو یک از نو دیده برایم و با گرفتن نوعهای نو به شرایط‌های همین نامساعد طبیعی مطابق رو تیار کنیم. این خیلی مشکل است چون که به یاری به کارکرد علمی
дар соҳаи клеточной технологии ҳуҷайравӣ мумкин нест. мо метавонем дар як ҳуҷайра дар ДНК вай баъзе генҳоро ҳушёр кунем, баъзе генҳоро мо функсияшро паст кунем. мо ина метавонем, аммо бо ин приборҳо набошад муваффақият кардан наметавонем. Мана мо метавонем ки дар ҳамин шароити гуногуни табиат, дар номуси табиат кадом генҳо кор мекунад, мана бо ин асбобҳо мо омӯхта метавонем. дар оянда ҷавонҳо мебиёнд кор мекунанд, барои ватан, барои худашон як навигарӣ пайдо мекунанд. ҷиҳозонидани озмоишгоҳ бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир имконият медиҳад ки ҳамкориро бо муассисаҳои илмии кишвар, ташкилоти байналмилалӣ ва хоҷагиҳои деҳқонию инфиродии ҷумҳурӣ мустаҳкам намуда, дурнамои таҳқиқоти илмии озмоишгоҳ оид ба рушди илмҳои биотехнологияи муосир, ҳал намудани масъалаҳои таъхирнопазир барои рушди ҷанбаҳои бунёдӣ ва амалии соҳаи кишоварзӣ ки ба вуҷуд овардани навъу намунаҳо ва генотипҳои устувору сермаҳсули зироати кишоварзиро дар шароити тағйирёбии иқлим суръат мебахшанд. Инчунин татбиқи натиҷаҳоро дар истеҳсолот барои ҳалли масъалаҳои амнияти озуқаворӣ равона менамоянд. Муҳаммад Иқболи Абдулмаҷид, Меҳровари Истам, Неъматулло Неъматов, Душанбе, Хабар.